سلام دوستان عزیز. امروز میخوام در مورد یه موضوع جالب و کمتر شناخته شده صحبت کنم. هاله های سفید روی ناخن ها که بهشون میگن ماه‌های ناخن. شاید تا حالا بهشون توجه نکرده باشید، اما این قسمت های سفید کوچیک توی پایین ناخن هامون میتونن کلی چیز در مورد سلامتمون بگن. این ماه ناخن ممکنه به دلایل مختلفی تغییر کنه یا حتی ناپدید بشه، از کمبود ویتامین ها و مواد معدنی گرفته تا مشکلات جدی‌تر توی بدنمون. توی این ویدیو اول از همه از دیدگاه طب مدرن بررسی می‌کنیم که چرا این اتفاق میفته و چه چیزهایی میتونن نشونه این مشکلات باشن. بعدش میریم سراغ طب سنتی و چینی تا ببینیم اونا چی میگن و چه توصیه‌هایی دارن. پس با من همراه باشید تا با شناخت بهتر این نشونه‌ها بتونیم سلامتیمون رو بهتر کنیم و از نکات کاربردی که یاد می‌گیریم استفاده کنیم و به بقیه هم یاد بدیم. لطفاً همین الان لایک رو بزنید تا کمک کنه افراد بیشتری به این ویدیو دسترسی پیدا کنن. ممنونم. خب دوستان، حالا می‌خوایم به سراغ طب مدرن و علمی بریم. نگاه کنیم ببینیم ماه‌های ناخن چی هستن و چرا اینقدر اهمیت دارن. این هاله‌های سفید که به صورت نیم دایره در پایین ناخن‌ها قرار دارن در واقع بخشی از ریشه ناخن‌هامون هستن که بهش میگن لانولا. چی باعث میشه ماه‌های ناخن تغییر کنن؟ یک، کمبود ویتامین ها و مواد معدنی. یکی از دلایل رایج تغییرات در ماه‌های ناخن کمبود ویتامین های مثل ویتامین B12 و آهن هست. این کمبودها میتونن باعث بشن که ماه‌های ناخن کوچکتر یا حتی ناپدید بشن. دومین مورد مشکلات تیروید. کمکاری یا پرکاری تیروید هم میتونه روی ماه‌های ناخن تاثیر بذاره و اونا رو تغییر بده. سومین مورد بیماری‌های سیستمیکه، یعنی بیماری‌هایی که کل بدن رو درگیر میکنه. مشکلات بزرگتر و جدی‌تر مثل بیماری‌های قلبی، کلیوی و کبدی هم ممکنه روی ناخن‌ها، روی ماه ناخن تاثیر بذاره. چهارمین مورد آسیب‌ها و ضربه‌ها هست که میتونن باعث تغییر در ظاهر ماه ناخن بشن. چرا این موضوع اهمیت داره؟ چون ناخن‌ها میتونن یه جور آینه برای وضعیت داخلی بدن باشن و با توجه به تغییراتی که توی اینها میبینیم میتونیم زودتر مشکلات رو شناسایی کنیم و برای درمانشون اقدام کنیم. حالا از دیدگاه طب مدرن به ماه‌های ناخن نگاه کردیم، بریم سراغ طب سنتی و چینی ببینیم اونا چی میگن. طب سنتی چینی چی میگه؟ در طب سنتی چینی ماه ناخن به عنوان نشانگری برای سلامت کل بدن مورد توجه هست. اینجا چند تا نکته کلیدی رو از دیدگاه طب سنتی براتون یادآوری میکنم. اول اینکه نشونه تعادل انرژی. طب چینی معتقده که ماه ناخن با جریان انرژی در بدن ارتباط داره. اگر ماه ناخن کم یا ناپدید بشه ممکن نشونه کمبود انرژی توی بدن باشه. دوم اینکه نشونه سلامت اندام‌های هر کدوم از انگشت‌ها با یک اندام خاص در بدن مرتبطن. مثلا ماه ناخن انگشت شست با ریه‌ها و قلب در ارتباط. اگر این ماه‌ها کمرنگ یا کوچیک باشن میتونن نشونه‌ای از مشکلات در این اندام‌ها باشن. سومین مورد خون و طحاله. طب چینی معتقده که سلامت ماه ناخن به وضعیت خون و طحال هم وابسته است. مشکلات در این مناطق میتونن باعث تغییر در ماه ناخن بشن. طب سنتی خودمون چی میگه؟ در طب سنتی ایرانی و دیگر فرهنگ‌های سنتی ماه ناخن همواره به عنوان نشونه سلامت مورد توجه بوده. مثلا در طب مدرن، طب سنتی هم کمبود ویتامین ها و مواد معدنی رو یکی از دلایل اصلی تغییرات در ماه ناخن میدونه. در طب سنتی ایرانی اعتقاد بر اینه که تغییر در ماه ناخن میتونه نشونه ای از عدم تعادل مزاج‌های بدن باشه. مثلا افرادی که مزاج سرد و خشک دارن ممکنه ماه ناخن کوچکتری داشته باشن. طب سنتی بر این باوره که کبد و قلب نقش مهمی در سلامت ناخن‌ها دارن. مشکلات توی این اندام‌ها میتونن باعث تغییر در ماه ناخن بشن. طب سنتی و چینی هر دو توصیه میکنن که با توجه به وضعیت ماه ناخنمون میتونیم به سلامتیمون توجه بیشتری کنیم. تغییرات در ماه ناخن ممکنه نشونه‌ای باشه که نیاز به تغییر در رژیم غذایی، بهبود تعادل انرژی یا مراجعه به پزشک داشته باشه. حالا میخوایم به انواع تغییرات در ماه ناخن نگاه کنیم و ببینیم که هر کدوم از این تغییرات از دید طب مدرن، سنتی و طب چینی چه معنایی داره. اولیش ماه ناخن بزرگ و برجسته است
که طب مدرن میگه ممکنه نشونه‌ای از پرکاری تیروئید باشه، طب سنتی میگه میتونه نشونه غلبه صفرا یا گرم بودن مزاج فرد باشه و طب چینی میگه به تعادل خوب، انرژی و سلامت عمومی بدن اشاره داره. دومین مورد ماه ناخن کوچیک یا ناپدید شده هست. در طب مدرن میگه ممکنه به کمبود ویتامین ها و مواد معدنی مثل ویتامین B12 و آهن اشاره کرده باشه که میتونه نشونه کمخونی باشه و میتونه نشونه ای از کمکاری تیروئید یا مشکلات جدی‌تر مثل بیماری های سیستمیک هم باشه، مثل بیماری قلبی و کلیوی. طب سنتی میگه میتونه نشونه ای از کمبود انرژی و ضعف بدن باشه یا میتونه به عدم تعادل مزاج بدن اشاره کنه و طب چینی میگه ممکنه کمبود انرژی باشه و مشکلات مربوط به اندامهای داخلی مثل طحال و کلیه ها. ماه ناخن تغییر رنگ داده شده چیه؟ صورتی بنفش یا قرمز شدنش. طب مدرن میگه میتونه نشون دهنده مشکلات خونی یا گردش خون باشه. مشکلات قلبی هم ممکنه باعث تغییر رنگش بشن. طب سنتی میگه ممکنه به گرمی و خشکی مزاج بدن فرد اشاره داشته باشه و طب چینی میگه میتونه به عدم تعادل انرژی و مشکلات در اندامهای مرتبط با رنگ خاص اشاره کنه. مثلا قرمز شدنش ممکنه به گرمی زیاد بدن و عدم تعادل قلب مربوط باشه. چهارمین مورد ماه ناخن نامنظم یا شکل غیر طبیعیه که طب مدرن میگه میتونه مشکلات ژنتیکی یا آسیب‌های فیزیکی رو نشون بده. طب سنتی میگه احتمال داره که به عدم تعادل در اندام‌های مختلف بدن یا عدم تطابق غذایی و مزاجی فرد اشاره کنه و طب چینی میگه عدم تعادل انرژی و مشکلات در جریان انرژی به اندام‌های مختلف بدن هست. پنجمین مورد خطوط یا شیار روی ماه ناخنه که طب مدرن میگه ممکنه نشونه مشکلات تغذیه‌ای، استرس یا مشکلات پوستی باشه مثل پسوریازیس. طب سنتی میگه ممکنه نشونه خشکی و ضعف در بدن و ممکنه در اثر مصرف ناکافی مایعات و تغذیه مناسب باشه و طب چینی میگه میتونه نشونه ای از عدم تعادل انرژی و اختلال در جریان طبیعی انرژی باشه. ششمین مورد هم ناخن‌های با لبه‌های نامنظمه که در طب مدرن آسیب‌های فیزیکی یا عفونت‌های قارچی رو علتش میدونن و در طب سنتی عدم تعادل مزاج‌های بدن رو علتش میدونن و در طب چینی هم میگن در اثر مشکلات جریان انرژی و انسدادهای احتمالی در مسیر انرژی هست. خب دوستان توی این ویدیو بررسی کردیم که ماه‌های ناخن چطور میتونن نشونه مهمی از وضعیت سلامتی بدنمون باشن. از دید طب مدرن، طب سنتی و طب چینی فهمیدیم که تغییر در ماه ناخن میتونه به مشکلات مختلفی اشاره کنه، از کمبود ویتامین و کمخونی گرفته تا مسائل بزرگتر مثل مشکلات تیروئید و مشکلات قلبی. امیدوارم این اطلاعات به سلامت بیشتر شما عزیزان کمک کنه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.